أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق الله العظيم برادران وأخواران نهايات عزيز السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته امیدوار هستم همه شما جور و صحتمند باشین و با سلسله دروس مضمون گرافیک انجینری انشاءالله امروز نهمین جلسه خود را آغازگر می شویم. امید دارم تا آخر جلسه با ما همراه باشین تا بیشتر بیاموزین. گرانو دوستانو زموږ تاسو نه هم جلسه یا نه هم لکچر د استوانه دقت پکړه ده، یعنی یو استوانه کله زموږ په پاتې مستوي په مختلفو ډولو قطعه کوو، د دې کومه مقطه په افقي او په جانبي کې رسمیږي، په کوم طریقې سره د دې مقطه موږ رسموو، او په مختلفو ډولو سره د دې قطعه که چیرې موږ اجرا کړو څه ډول مقطه مشترک وي. نو راځو دې باندې موږ او تاسې دغه لکچر خپل پیلوو. Albert Einstein mega science without religion is lame, religion without science is blind. دین ساینس بدون دین شل و دین بدون ساینس نابیناست. بسیار کلمه زیبا، ارتباط ساینس با دین. هر قدر که علمیت و دانش شما بالاتر میره، باید عجز، فروتنی و بندگی شما با پروردگار باید بالاتر و قائمتر و محکمتر شوند. هر قدر که دانش شما دانش بیشتر فرا میگیرین، علم بیشتر فرا میگیرین، باید در پلویش بندگیتان باید با پروردگار محکمتر شوند. باید بیشتر پروردگار را یاد کنین، بیشتر ارتباطتان با پروردگار محکمتر بسازین، فروتنی و عجزتان با پروردگار پیش کنین. الله تعالی انسانای متکبر و خودخوار دوست نداره. شما میفهمین که هارون یکی از وزرای زمان فرعون بود، وزیر مالیش بود و خداوند ایرا علم کیمیا را یاد داده بود. هر فلز، هر الیاژ فلز هم میتونست در اثر تعاملات به طلا تبدیل کنه و او را به تماشاچی ها و به مردم قسم و نمود کنه که طلا است. اما زمانی که موسی علیه السلام نزد از او رفت که از این مال و دارایی که پروردگار برات داده به فقرا بده، او برش گفت که این مال و دارایی به ما کسی نداده و ای از دست مزد علم خودم است، از علم خود میره پیدا کردیم. اما بود که پروردگار و همه مال و دارایی شو را به زمین فرو برد. پس الله تعالی انسان های متکبر دوست نداره و کوشش کنیم که عقیده تان قوی تر باشه. انجینیر میشین اما یک انجینیر مومن، یک انجینیر که با تمام اصول قواعد انسانیت خود آراسته ساخته، چیزی که مذهب و دین بر او حکم کرده تا باشد ما یک جامعه پیشرفته داشته باشیم. یک انجینیر امانتدار صادق میتونه جامعه را خوبتر نقش و زینت بده. دوستا و ما شما در اینجا یک استوانه داده شده و این استوانه که به ما شما داده شده البته قطع شده توسط مستویات و در اینجا ما شما نمای فوقیش تماشا میکنیم یا نمای مقابلش است. از مجاوت هست مطلب داده است دی مقتر اسمکو و فوقی که دست به دی شکل برش سوی یا قطع سوی او باندې ترتیب جانبی کې د دې قطعه شوی مقطع رسم کو. سه کومو طریقو باندې موږ کوي سوس دې مقطع رسم کو. عزیزان موږ او تاسو د نقاط پیدا کول یا د نقاط موندل په استوانوي سطح کې دا موږ او تاسو ویلای دا. نو دا کار به موږ ته ډیر اسانه وي، ډیر زیات به موږ ته اسانه وي تر څو د دې مقطع موږ رسم کو. در قدم نخست دوستا نامگذاری مقطع قطع شده است. در نامگذاری مقطع قطع شده ما شما کوشش میکنیم تا نقاط مهمه ما نشانی کنیم و نامگذاری کنیم
بتانیم مقطع دقیقتر و مقطع که مطابق قطع اجراش دور ما رسم کنیم. پس نقاط نباید آنقدر بیشتر باشه و نباید آنقدر کمتر باشه که دقیقت مقطع درست ترسیم شده نتانه. نقاط خوبتر است که تعدادش قسم باشه تا مقطع دقیق رسم شان. نقاط اساسی مثلا ما شما در این قسمت، در قسمت فوقانی نمای مقابل استوانه دو نقطه داریم. در این دایره که در قسمت بالا است در نمای مقابل به شکل خط دیده میشه، یک نقطه طرف محیط دایره است، یک نقطه در عقب است. پس نقطه یک دو منطبق است با دو دوی نامرئی در نمای مقابل دیده نمیشه. باز هم در اینجا نقطه سی دو و نقطه چهار دو، نقطه سی دو طرف ما روی سطح استوانوی قرار داره، نقطه چهار دو در عقب است. اگر یک بیلر ما شما ایره فکر کنیم، یک طرف بیلر یک نقطه است، یک طرف شم نقطه دیگه است. روی محور اینجا ما دوستان نقطه را نمیگیریم، بلکه این نقطه را میگیریم چون هر دو نقطه در روی عین محیط قرار دارن. میاییم به نقطه پنج دو و شش دو، باز همینی کنج نقطه روی سطح استوانوی، پنج دو طرف ما، نقطه شش دو در عقب ازی قرار دارن. به می ترتیب نقطه 7 دو و 8 دو به خاطر دقت رسم مستوی منحنی ما ایره هم مد نظر می گیریم و بالاخره نقطه 9 دو. در مجموع ما شما به خاطر ترسیم مقطع در افقی و در جانبی 9 نقطه نیاز بود که نقاط نشانی کردیم. موضوع بعدی انتقال نقاط از مستوی ارتسام مقابل به مستوی ارتسام افقی است. ده نقطه لیک ده به مقابل مستوی نه افقی مستوی تا در تو چیز مجلتاس مقطع در شکل رسم شید. پس در قدم اول نقطه یک، نقطه دو و سه، چار انتقال میدیم. ما شما قبلا هم گفتیم در محیط در خود روی سطح استوانوی تمام نقاط در هر جای قرار میگیره او در دایره روی محیط دایره مفته. پس نقطه یک دو، دو دو، سه دو و چار دو اگر ما شما داشته باشیم، پس چی میکنیم؟ از یک عمود ما ترسیم میکنیم تمام نقاط در روی محیط مفتن. نقطه دو دو و نقطه چار، نه یعنی نقطه دو چار که داخل قوس نامرئیس او به این سمت و عقب، و نقطه یک و دو که مرئیس طرف ماست او را طرف خود میبینیم که در اینجا نشانیش کردیم. پس نقطه یک و سه منطبق است با هم در اینجا و نقطه دو و چار با هم در اینجا منطبق است. شاید نزد شما سوال پیدا شد چرا اینا با هم منطبق است. باز هم اگر ما یک استوانه را به این ترتیب ترسیم میکنم و از بالا ما این استوانه را میبینم، دوستا اگر ما شما نقطه داشته باشیم، مثلا یک نقطه اینجا یک نقطه اینجا، فکر کنیم که نقطه یک و دوست، حالی نقطه یک و نقطه دو که در اینجا قرار دارم از بالا اگر دیده شوه ما نقاط جدا میبینیم، یعنی از تاپ ویو نقاط جدا میبینیم، اما از فرانت ویو نمای مقابل ما این نقطه را منطبق به این میبینیم. به این خاطر نقطه یک منطبق است به نقطه دو. خب به می ترتیب فرض کنید نقطه سه اینجاست، نقطه چهارم در عقب قرار دارم، از این طرف اردویش منطبق است، اما از بالا اگر دیده شود نقطه سه و نقطه چهار جدا دیده میشه. پس از بالا اگر ما ببینیم نقطه یک منطبق با نقطه سه میبینیم و نقطه دو را منطبق با نقطه چهار در عقب میبینیم. این موضوع پیش شما حل شود که چرا یا منطبق شد. بله، مرحله که مجاوتاس رازو ده پینزم او شپجم نقطه لیک ده مقابل مرتسم نه افقی مرتسم. بیا هم چهر نقطه و محیط دیوی و محیط استوانه مستقیم اندام جرکشت که دلتا و محیط دایره بریجی. یعنی دماغ مثال که چهر یا وقتن همش دماغ مثال که وچه و از بلاگ دیده شوه دوستا تمام نقاط که در روی خود سطح استوانه قرار میگیرن ما شما کلش در روی اینمی دایره میبینیم، اما نقاط که بالای دایره قرار داره مرئی است، اما این نقاط ما
مثلا فکر کنین یک بلر است اینجا ناشته داره از بالا اگر ما شما ببینیم ناشتای بلر را اینجا نمیبینیم اما اون ناشتایی که در این کناره لوایش سوره میبینیم. نقطه 5 و نقطه 6 را سن ما شما میاریم، نقطه 5 طرف ماست، نقطه 6 اینجا نمره ای بود او در عقب رفتن. میاییم به نقطه 7 و 8، بازم یک خط عمودی را ترسیم میکنیم، نقطه 7 طرف ما مفتن، نقطه 8 در عقب مفتن. و بالاخره نقطه 9 به میترتیب میتونیم نقطه 9 را هم یک عمود رسم کنیم در روی محور. 9 نقطه را عزیزا ما از نمای مقابل یا از مستوی ارتسام مقابل در شکل در مستوی ارتسام افقی انتقال دادیم. موضوع بعدی انتقال نقاط در جانبی است و ترسیم نمای جانبی و مخطط ساخت نمای. اگر ما شما اینجا ایره مخطط بسازیم 45 درجه دوستا ایره به این طرف و چون اینجا تفاوت سطوح دیده میشه 45 درجه به این سمت از بالا که دیده شما ما شما ایره به شکل مقطره میبینیم. نقاط به زاویه 45 درجه انتقال میتیم روی محور وای و عمودن از اینجا زید ها را انتقال میتیم. هر جای که تقاطع وای و زید شد مقطع به ترتیب ترسیم میشه. بعدا نقاط ما شما با هم وصل میکنیم، میبینیم کدام نقطه با کدام نقطه ارتباط داره. مثلا نقطه 9 که در روی محور بود اینجا هم در روی محور اینجا افتیدن، اما نقطه 7 و 8 یکیش به طرف ماست یکیش در عقب است. در جانبی اگر ما شما دار بتیم نقطه 7 و 8 به دو طرف مفتن. به خاطر تحلیل بیشتر و خوبتر ما میخوایم که همین مقطع را در اینجا به شکل سی بودی قسمت قطع شده را براتون ترسیم کنم. پس متوجه می باشین که به کدام شکل در کل ای وجود داره. من این مقطع را دوستان اینجا به دستازات یک سکیچ کردم و این را با مخطط می سازیم. می بینیم که
به ترتیب دوستا ما به زاویه 45 درجه مقطع را مخطط می سازیم. البته چون تفاوت سطوح هست در اینجا، نقطه را باید خوبتر و دقیقتر متوجه باشین که در رابطه با تفاوت سطوح ای به کدام شکل خط کشی میشه. خب دوستان، میای ما شما ایره فرانت ویو میگیم. فرانت ویو، نمای مقابل. در مقابل نماده دیتا افقی نماییم. تاپ ویو، او دا هم جانبی نما. سایت ویو. در نمای مقابل دوستا، زمانی که دیده شوه، ما شما این یک ساختمان یا این یک شکل در اینجا میبینیم. نمای یک ساختمان است، به ترتیب یک ساختمان است. اگر میره دیگه هم به ترتیب در رسم کنم تا این قسمت ما دیده بتانیم. پس در اینجا اگر ما شما ایره جسمه از نمای مقابل ببینیم، در نمای مقابل ما شما به ترتیب این قسمت میبینیم و این خط ما شما به شکل یک خط عمودی میبینیم به ترتیب. و در رابطه با بدن ما این خط میبینیم یک شکل خط حالت افقی. و به می ترتیب ما دیگه این قسمت دیگه به شکل سطح ماهل می بینیم. پس دوستا ما این قسمت به این شکل می بینیم. یک ذره تصحیح میکنیم مقطع را، می قسمت ها را. تا تحلیل شما خوبتر شود و خوبتری را بفهمین. شما باز خط کشی و یاره ما به دست آزاد ایره یک سکیچ کردم. این حالی مقطع ما شما می قسمت سکیچ دقیق تر شد نسبت به مقطع که ما مقطع را ترسیم کردیم. شکل دوستان در نمای مقابل شما می بینید که در نمای مقابل ما شما همچو شکل داریم. در نمای افقی از بالا اگه دیده شود این سطر دیده نمیتونیم دیگه، فقط این قسمت ما اینی نیست، به شکل یک قسمت قطعه دایره
این سطح را میبینیم، این سطح هست و این سطح گل مانند این سطح هست. میاییم به نمای جانبی. در نمای جانبی دوستان ما این را میبینیم، یک سطح افقی سری دیده نمیتونیم، پس این قسمت ما این میشه و این قسمت دیگه ما به این ترتیب میشه. فقط این سطح و این سطح رو دیده میتونیم. پس دوستان ما شما تحلیل کرده تانستیم که مقطع به کدام شکل برشا، به کدام شکل ما شما این را دیده میتونیم و به می ترتیب ما شما در قسمت اخیر چند نمونه داریم. اگر ما شما به اشکال مختلف قطع صورت گرفته باشه و داداشته باشه و ما همچون چیزهای یه ما چطور میتونیم ترسیم کنیم، یه میتونیم دوستا سه مثال است که توسط مسیرین عزیز کار شده، پس شما ایره هم گرفته با خود رسم کنین و پرکتس کنین، نقاط نمگذاری کنین، در قدم اول این یاله قطع شده و اینجا دوره رسم کنین جانبیشه و این قسمت مقطع قطعشده را بعدم شما پیدا میکنین و کارتان سر میتین با این که چقدر مؤثرتر و مفیدتر واقع شده. خب عزیزا، رسیدیم به قسمت پایانی لکچر نهم. امیدوار هستم مفید و مؤثر واقع شده باشه و باز هم با پرکتیس بیشتر خوبتر میتونین دقیقتر کار کنین امرایتان. تا به مبحث بعدی میریم روی مبحث قطع کره. همه شما به الله بی‌نیاز می‌سپارم و پروردگار فراموشتان نشه.